تو این جمله‌هایی که میگم چه وجه اشتراکی می‌بینید؟ مثلا هر اتفاقی یه دلیلی داره. تو افکارت نیستی. سن فقط یه عدده. این جمله‌ها هم یه جوری راست میگن، هم یه جوری بی‌معنی ان، اما ما نمی‌فهمیم چه جوری از اون طرف درستش سر می‌خوریم به طرف بی‌معنیش. می‌خوام یه ابزار فکری رو معرفی بکنم که این حکمت‌های جعلی رو بهتر بشناسیم. چیزی که دنیل دنت اسمش رو گذاشته بود DPT یا مثلا عمیق نما. بعدش می‌خوام یه تست ساده درست بکنیم که باهاش جلوی اینو بگیریم که شعارهای سیاسی و کپشن‌های اینستاگرامی ذهنمون رو با این حکمت‌های جعلی بیخود و بی جهت بدزدن. وقتی یه سیاستمدار یا حتی خود ما یه DPT میگیم، یه شعار دو معنایی میگیم، ما دقیقاً چه جور آدمی هستیم؟ دروغگوییم؟ بعد دختر نوجوانش برگشته گفته بابا عجب DPT گفتی. از یه طرف دیپ عمیقه، از یه طرف پیتیه، رقت انگیزه، شلووله. حالا کسی که از این حکمت‌های جعلی استفاده میکنه کدومشه؟ دروغگوه یا جفنگگوه؟ آیا هر جمله‌ای که یه معنای پنهانی داره یه حکمت جعلیه؟ مشکلی نیست که اینا دروغ باشن یا کذب باشن. مشکلی اینه که سلام، من عباس سیدینم. به کانال یوتیوب پرسه خوش اومدید. ازتون میخوام که کانال یوتیوب رو سابسکرایب بکنید و همینطور از طریق عضویت در ممبرشیپ پرسه از این کانال حمایت بکنید. ممنون. ما انرژی هستیم. خب این جمله یه معنای نسبتاً درستی داره. اینکه تو فیزیک میگن ماده و انرژی به هم قابل تبدیلن. خب به یک معنا آره، مثلا ما انرژی هستیم. اما معمولا کسی که این جمله رو میگه بعدش یه سری ادعای دیگه هم میکنه یا میخواد بکنه. مثلا از انتقال این انرژی بین آدما بگه یا از انرژی کیهانی و اینجور چیزا. دنیل دنت فیلسوف اسم اینجور جمله ها رو گذاشته DPT. از یه طرف عمیقه، از یه طرف خیلی بی‌معنیه. خود دنت تو یکی از کتاباش تعریف میکنه، میگه دوست دارم که دانشمند علوم کامپیوتره یه شب سر میز شام داشته با یه لحن عمیق و جدی و فلسفی حرف میزده، اونجوری که آدما وقتی میخوان عمیق به نظر برسن. بعد دختر نوجوانش برگشته گفته بابا عجب DPT گفتی. از یه طرف دیپ عمیقه، از یه طرف پیتیه، رقت انگیزه، شلووله. این یه کلمه بداهه‌ایه از یه نوجوان زبون دراز. اما دنت این کلمه بامزه رو گرفت و از یه شوخی تبدیلش کرد به یه ابزار فکری، یا به قول خودش یه thinking tool. این DPT، این حکمت تقلبی، یه جمله ساده است که همزمان دو تا معنی داره. یه معنی درست ولی دم دستی و پیش پا افتاده که اصلا ارزش گفتن نداره. اما یه معنی دیگه‌اش خیلی بزرگ و جدیه. ولی وقتی دقیق بخوای بهش فکر کنی می‌بینی که نه اثباتی داره، نه حتی معنای واضح یا روشنی. اصلا خیلی وقتا غلطه. حالا نکته کجاست؟ اینکه ذهن ما این دوتا معنی رو توی یه جمله واحد قبول میکنه. یکی از این دوتا رو چک میکنیم ببینیم که درسته، میگیم خب این جمله درسته، و بعد بدون اینکه انگار متوجه بشیم همون حس درست بودن رو به اون معنی دوم هم قرض میدیم. یه مثلا دیگه بزنم، سن فقط یه عدده. آره، سن یه عدده. 44 32 25 57 این فقط یه عدده. این همون معنای دم دستی و پیش پا افتادشه و البته درسته. معنای دوم، معنای پنهان یا ضمنیش چیه؟ اینکه عدد سن هیچ نقش تعیین کننده‌ای توی زندگیت نداره. خب این حرف درسته، سن فقط یه عدده، اما همین عدد به من میگه در هیچ سناریوی واقع بینانه‌ای امکان نداره من بتونم ژیمناست بشم. ممکنه بتونم برم باشگاه تمرین کنم و بدنمو تقویت بکنم، نهایتاً یه چند تا حرکتم بزنم، آفتاب بالانس، مهتاب بالانس، اما ژیمناست، حرکات زمینی، دار حلقه، پرش خرک، نه. این دیگه از امکانهای عملی برای من تو این سن خارجه. خیلی کارها و چیزای دیگه هم هست که از دنیای امکانهای من خارجه. چرا؟ چون 40 چند سالمه. پس سن فقط یه عدد نیست، واقعا یه نقش داره. میتونیم بحث کنیم که این نقش چقدره، کجا زیاده کجا کمه، اما نقش داره. این یه حکمت جعلیه، یه DPT. خب این حکمت‌های جعلی چرا مهمن؟ اینا فقط مال مثلا جمله‌های عاشقانه یا فلسفی نیستن. مخصوصا دو جا اینا رو زیاد می‌بینیم، یکی تو سوشال مدیا، یکم تو دنیای سیاست. اما قبل از این که بریم سراغ شبکه‌های اجتماعی و سیاست، باید حواسمون به یه چیزی باشه. این جور جمله‌های DPT لزوما دروغ نیستن، همیشه هم عمدی نیست گفتنشون. یه لغزشن، یه لغزش معنایی که گاهی حتی خود اون گوینده هم متوجهش نمیشه. خب
هر روز کلی از این جمله‌های قشنگ از جلوی چشمون رد میشه. بعضیاشون رو حتی با رفقامون شیر هم میکنیم. هر اتفاقی یه دلیلی داره. شبکه‌های اجتماعی دقیقاً محیط ایدئال برای این نوع جمله‌هان. چرا؟ اول اینکه فرمت فشرده است. یه استوری، یه کپشن که اگه از یه خط بیشتر بشه دیگه کسی نمیخونه. جایی برای توضیح، برای اما و اگر، برای قید و شرط نیست. جمله باید کوتاه و ضربتی باشه. پس محتوایی که این حس رو بسازه، حتی اگه بی‌معنی باشه یا اصلا غلط باشه، کذب باشه، جلوتر میافته. و نکته مهمتر شاید اینکه این نوع محتوا فرصت فکر کردن به ما نمیده. برای تشخیص این حکمت‌های جعلی به یه مکسی نیاز داریم. اینکه یه دقیقه بگیم وایسا ببینم چی شد، یعنی چی؟ اما فید یه سوشال مدیا دقیقاً برای این ساخته شده که قبل از اینکه بهش فکر کنی بهش دل بدی. هدف اینه که بهت حس خوب بده و همونجا نگهت داره. خب تو سیاست چطور؟ تو سیاست دیگه موضوع فقط سرگرمی یا حس خوب گرفتن نیست. شعارهای سیاسی همون فرمتیو دارن که دیپیتی توش حسابی میتونه رشد بکنه. کوتاه، معمولاً مثلا موزون یا با یک بازی زبانی، قابل فریاد زدن توی راهپیمایی یا چاپ کردن روی یه بنر. ولی همین کوتاه بودن باز دوباره جایی برای اما اگر نمیذاره. اینکه تحت چه شرایطی این حرف درسته. مثلا مالیات یعنی دزدی، یه شعار لیبرتاریانی، یا از هر کس به قدر توانش و هر کس به قدر نیازش. اون مالیات یعنی دزدی چی میگه؟ یه معنی سرراستش اینه که مالیات اجباریه. اگه پرداختش نکنی مجازات میشی، به زور ازت میگیرن. خب این حرف درسته، کاملا واقعا درسته. اما یه معنی دیگه هم داره، اینکه دولت از نظر اخلاقی دقیقاً همون کاری رو میکنه که یه دزد میکنه. هیچ فرقی بین این دوتا نیست. این دیگه یه ادعای حقوقی سرراست نیست، یه ادعای اخلاقیه که میگه رضایت شهروندی، خدمات عمومی، فرایند دموکراتیک، همه اینا رو کنار میذاره بدون اینکه واقعا براش استدلالی بیاره. اینو هم بگم که ادعاهای علیه مالیات اصلاً ادعاهای احمقانه یا بی‌معنایی نیستن. ممکنه کسی وارد این بحثا بشه و تهش به این نتیجه برسه که این سیستم مالیات خوب کار نمیکنه. مشکل اون جمله اینه که بدون استدلال، بدون فکر کردن و فقط با یه احساس و یه لغزش فکری ایده رو توی ذهن آدم میشونه. یا مثلا یه جمله دیگه، امر شخصی امر سیاسیه. خب یه معنای روشن و ساده داره، اینکه تجربه‌های شخصی ما تحت تأثیر ساختارهای سیاسی شکل میگیرن. این یه مشاهده جامعه شناختی معقوله. اما یه معنی دیگه هم داره، معنی که گفته نمیشه، زیر جلد اون اولی خورنده میشه. اینکه هیچ حوزه خصوصی واقعا وجود نداره. همه چیز باید تحت داوری سیاسی قرار بگیره. خب این یه فاصله بزرگی رو طی میکنه. این یعنی زندگی کلاً یه برنامه سیاسیه. نکته مهم اینجاست، مشکلی نیست که اینا دروغ باشن یا کذب باشن. مشکل اینه که یه ادعای کوچیک و قابل قبول یه ادعای بزرگ یا بحث‌انگیز رو سوار میکنه، با خودش جلو میبره بدون اینکه اون ادعای بزرگ مستقلاً تحلیل بشه. تا اینجا شاید دیپیتی تو دنیای سیاست شبیه به یه ترفند کاملاً حساب شده به نظر بیاد. مثلا چیزی که سیاستمدار عمدن طراحیش میکنه تا هم بتونه ادعای بزرگش رو جا بندازه و هم هر وقت لازم شد بیگناه به نظر برسه. اما قبل از اینکه برسیم به اینکه چجوری این حکمت‌های جعلی رو بشناسیم، یه نکته دیگه هم باید اضافه بکنم. یه نکته مهم، خیلی وقتا خود گوینده هم مثل شنونده خودش قربانی همین لغزش بین دو معناست. این یعنی چی؟ وقتی یه سیاستمدار یا حتی خود ما یه دیپیتی میگیم، یه شعار دو معنایی میگیم، ما دقیقاً چه جور آدمی هستیم؟ دروغگوییم یا چی؟ هری فرانکفورت فیلسوف یه مقاله داره و بعدتر یه کتاب معروفی به اسم آن بولشیت، مثلا ترجمهش بکنیم درباره جفنگ گفتن یا در باب جفنگ. تو اون مقاله یه تفکیک ظریفی میکنه فرانکفورت بین دروغ گفتن و این نوع حرف زدن. فرانکفورت میگه دروغگو دقیقاً میدونه حقیقت چیه و عمدن خلاف حقیقت حرف میزنه. یعنی یک رابطه مستقیم و محکمی با حقیقت داره، میدونه حقیقت چیه. اما بولشیتر یا کسی که جفنگ میگه اینجوری نیست. اصلا براش مهم نیست که حرفش درسته یا غلطه، فقط میخواد یه تأثیری بذاره. مثلا نشون بده که من باهوشم، یا اینکه من با تو صمیمیم، یا من عمیقم. فرانکفورت میگه همین بی‌تفاوتی نسبت به حقیقت باعث میشه که جفنگ حتی از دروغ هم خطرناکتر باشه، چون دروغگو میخواد حقیقت رو پنهان بکنه، پس یه اهمیتی برای اون حقیقت قائله. اما بولشیتر حتی همینقدر هم برای حقیقت اهمیت قائل نیست. حالا کسی که از این حکمت‌های جعلی استفاده میکنه کدومشه؟ دروغگوه یا جفنگگوه؟ جواب دقیق ظاهراً هیچ کدوم یا هر دو نیست. جواب دقیق اینه که این حکمت‌های جعلی یه حالت سومه، بیشتر انگار یه جور خودفریبیه تا فریب عمدی دیگران. راستگو حقیقت رو میدونه و همون رو میگه. دروغگو حقیقت رو میدونه و عمدن خلافش رو میگه.
جفنگو اصلا براش مهم نیست که حقیقت چیه. اما کسی که حکمت جعلی رو میگه انگار باز با اینا فرق داره. اون فکر میکنه که یه جمله گفته و درست گفته. یعنی قبل از اینکه به کسی دیگه ای دروغ بگه، اول خودشو گیج کرده. یعنی خیلی وقتا، طبیعتا نه همیشه، خیلی وقتا کسی که یه شعار سیاسی یا یه جمله انگیزشی رو با اطمینان کامل تکرار میکنه لزوما یه آدم حیله‌گری نیست. شاید فقط اون هم مثل شنونده‌هاش تا حالا ننشسته اون دوتا معنای جمله رو از هم تفکیک بکنه. اینو گفتم که جانب احتیاط رو نگه داشته باشیم. همه رو با یه چوب نرونیم. اما قضیه همیشه هم اینقدر معصومانه و از سر ساده دلی نیست. مثلا یه شعار سیاسی خیلی وقتا رسما از اول طوری طراحی شده که هم یک خوانش بی خطری داشته باشه و هم یک خوانش جذاب و قوی. اینجا دیگه ایهام و ابهام یه اتفاق ناخواسته نیست، اصلا بخشی از طراحیه. به عقب بر نمیگردیم. خیلی هم خوب. بله ما میخوایم بریم جلو، میخوایم پیشرفت بکنیم. اما صبر کن ببینم، عقب یعنی کجا؟ اون عقبی که میگی مگه خودتو نبودی؟ پس چی داری میگی؟ این همون جاییه که DPT صرفاً یه خودفریبی نیست، یه ساده دلی نیست، میشه همون جفنگ یا میشه بولشیت که هری فرانکفورت میگه. این یه ابزار حرفه‌ایه. عمدن به حقیقت بی‌توجهی میکنه و فقط میخواد اثر خودشو بذاره. پس از نظر اخلاقی هم اینجا حالتهای مختلفی وجود داره که باید حواسمون بهش باشه. اما سوال دوباره، آیا هر جمله‌ای که یه معنای پنهانی داره یه حکمت جعلیه؟ خب تا اینجا شاید احساس بکنیم که هر جمله مبهم و دو پهلویی یه DPTیه، یه حکمت جعلیه، یه حقه است یا یه خطاست. اما که اینجوری فکر کنیم یه چیزای ارزشمندی رو از دست میدیم. توی سنت‌های ادبی و عرفانی مختلف از بودیسم تا شعر فارسی جمله‌هایی هست که دقیقاً همون ساختار ظاهری رو دارن، یه معنای ساده و یه معنای گیج کننده، یه چیزی که هم درسته و هم انگار تناقض داره. مثلا تو حکایت‌های بودایی این الگو زیاد تکرار میشه که استاد به شاگردش یه جمله میگه که ظاهراً متناقضه، نه برای اینکه یه جواب مشخصی بگیره، بلکه برای اینکه شاگرد یک مدت طولانی باهاش کلنجار بره. فرق اینا با یه حکمت جعلی چیه؟ چون ظاهرشون مثل همه. فرق اصلی توی کارکردشونه، نه توی ساختارشون. یه حکمت جعلی در بحثو میبنده. وقتی میشنویش احساس میکنی که آها فهمیدم، تموم، و همونجا ذهنت آروم میگیره. دیگه لازم نیست به فکر کردن ادامه بدی. اما یه جمله شاعرانه واقعی دقیقاً برعکس کار میکنه. طراحی شده که در بحثو باز نگه داره. تو رو توی اون لحظه نمیفهمم یعنی چی نگهت داره. حالا نه برای همیشه، ولی تا وقتی که یه تغییری در نگاه تو اتفاق بیفته. مثلا اینکه تا وقتی به استاد شدن فکر میکنی استاد نمیشی. تو قصه های عرفانی اینو زیاد میبینیم. شاگرد یه جمله‌ای رو میشنوه، بعد از مدت طولانی و وقتی یک تحول درونی رو از سر میگذرونه، معنای جمله براش روشن میشه. این عملاً برعکس DPT کار میکنه. پس مشکل اصلی DPT ابهام یا دو معنا بودنش نیست. خیلی از عمیق‌ترین چیزهایی که آدم‌ها ساختن، از شعر و عرفان تا بهترین جمله‌های فلسفی، دقیقاً از دل همین ابهام میان. مشکل DPT اینی که به جای دعوت به فکر کردن، به جای تأمل کردن روی اون تناقض و دولایگی، میخواد جایگزین فکر کردن بشه. خب چجوری اینو تشخیص بدیم؟ یه تستی میخوایم، یه ابزاری میخوایم که بتونیم روی این جمله‌های قشنگی که میبینیم استفاده بکنیم، سریع هم جواب بگیریم. اسم این تست رو بذاریم تست مکس. 3 تا قدم داره. جمله قشنگ یا اون شعاری که بهش برخوردی رو برش دار. قدم اولیه که از خودمون بپرسیم معنی بدیهی و ساده این جمله چیه؟ همون بخشی که هر کسی بدون فکر کردن قبولش میکنه. حالا بپرسیم که خب معنای جذابتر و پنهانش چیه؟ همون بخشی که هیجان انگیزه ولی استدلالی براش ارائه نشده. و سوال آخر اینه که وقتی در عمل دارم از این جمله استفاده میکنم یا تکرارش میکنم یا لایکش میکنم، شیرش میکنم، واقعا کدوم یکی رو دارم میگم؟ این تست قرار نیست هر جمله قشنگی رو خراب بکنه. قرار نیست که دیگه هیچ وقت نتونیم از یک شعر یا از یه حرف انگیزشی استفاده بکنیم. این فقط یه مکس کوچیکه. چند ثانیه قبل از اینکه یه جمله رو بیچون و چرا به بخشی از باورهامون تبدیل کنیم یا مثلا بذاریم روی تصمیممون اثر بذاره. دفعه بعدی که یه شعار سیاسی شنیدی یا یه کپشن انگیزشی دیدی، همین 3 تا سوال ازش بپرسیم. شاید بعضیاشون از این تست سالم بیرون بیان، یعنی واقعا یه ادعای قابل دفاع داشته باشن، اما یه بخششون همونجا از هم میپاشن. دنت فیلسوف دنبال این نبود که ما رو نسبت به هر جمله زیبایی بدبین بکنه. می‌خواست یه ابزار بسازه برای یک ترفند خیلی رایج. دنت میگه وقتی یه ترفندی اسم داشته باشه، راحت‌تر میتونیم بشناسیمش. اگه این موضوع براتون جالب بود، بگین تا باز از این ابزارهای فکری ویدیو بسازم. لطفاً کانال پرسه رو سابسکرایب بکنید. توی این پلیلیست هم میتونید ویدیوهای نرمش‌های فکری منو ببینید. مرسی.